به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام و عرض ادب دارم خدمت همه شما دوستان نهایت عزیز و گرانقدر. بازم خوش آمدید به آموزش این ساعت از چینل کامپیوتر تکنیک. خب امروز درسی که ما میخوانیم یا تکنیکی که ما میآموزیم روش نصب کالی لینوکس 2021 می باشد. در قدم نخست خب ما ویمیر خود باز میکنیم. خب زمانی که باز شد ما در منیوی هوم رفتم، کریت نیو ورچوال ماشین میگیریم، کلیک نیکست. خب در این قسمت اگر ما بخوایم اگر سیدیش داشته باشیم ما از اینجا سیدی انتخاب میکنیم و اگر فایل آیزوش داشته باشیم ما از این قسمت آیزوش میگیریم. ما فعلا آیزوش داریم، از این قسمت براوز میکنیم. در جایی که ست اپ ما قرار دارد در اون قسمت رفته روی دیس پی سی، از این قسمت روی یو اس بی و کالی 2021 اوپنش میکنیم. بعدا کلید نیکست. از این قسمت لینوکس گرفته ورژنشم از نوی اوبونتو. نیکست. اوکی. اینجا برای ماشین مجازی خود نام میتیم، مثل که اینجا ما کالی دادیم، این حالا اینجا میمونیم کالی 2021 و در این قسمت لوکیشن این موقعیتش ما انتخاب میکنیم که کجا باشه. مثلا ما میریم روی درایو اینجا یک فولدر میسازیم و نام کالی 2021. خب از این قسمت آمده روی درایو ما فولدر ساخته کالی 2021 اوکی میکنیم. یعنی لوکیشن یا پت آدرس خود گرفته این قسمت. بعدا کلید نیکست و اینجا مقدار دیسک یعنی حافظه درست تعیین میکنیم. حداقل باید 20 جی بی بدیم، یعنی ما 20 جی بی رو به طور پیش‌فرض اینجا ما میمانیم نیکست و بعد از اون تا این قسمت کار اینجا تمام خلاصه تمام کارهای را نشان میده که ما تا هنوز انجام دادیم. مثلا نام تعیین کردیم، لوکیشن و همچنان اپراتینگ سیستم خود و هارد دیسک و رم. ما اگه بخوایم مموریش انتخاب کنیم از این کاستومایز میکنیم. از اینجا ما فعلا این 4 جی بی میگیریم چون که سرعت کار ما بیشتر شوه و بهتر با سرعتتر کار بده. و کلید کلوز و بعد از فینیش. خب این مرحله اول کار ما بود که ما تونستیم کالی لینوکس برای ورچوال ماشین بیاریم. از این مرحله به بعد کار نصب خود کالی لینوکس 2021 می باشد. قسمت پاور آن دیس ورچوال ماشین رو کلیک میکنیم. خب در این قسمت ما گرافیکال اینستال میگیریم. خب زمانی که اگه ماوس نیست به خاطر که ماوس دوباره پیدا بکنیم ما کنترل آلت همراه کنترل میزنیم ماوس ما دوباره میآید. خب در این قسمت ما زبان خود انتخاب میکنیم کنتینیو، بازم یونایتد استیت کنتینیو، کیبورد ما امریکن انگلیش کنتینیو. اوکی. خب تا این مرحله خلاص شود یک چند ثانیه رو در بر میگیرم. بله این بخش نتورک است، کانفیگوریشن نتورک. بله DHCP. خب در این قسمت حسنه میشه به طور پیشفرض کالی است. دومین نیم این براش نمیدیم کنتینیو و در این قسمت فول نیم مثلا
دلآزار. یوزرنیمش دل میدیم یا میخوام دل آزار یا فقط همون دل به طور پیشفرض کافی است. و بعد از او کنتینیو و یک قسمت براش پاسورد ست میکنیم و دوباره پاسورد خود وریفای میکنیم کردوش مچ کنه و بعد از قسمت کنتینیو. خب و حال قسمت کنفیگر کلاکش می باشه یعنی زمان یا مون تایم. خب از این قسمت ما استار نمیگیریم چون که در آسیا هستیم. و حالا قسمت پارتیشن دیسک گاید پارتیشن نمیگیریم. گزینه اول بله کنتینیو، بله تمام پارتیشن فایل ها در یک پارتیشن باشه، بله کنتینیو و فینیشد. یس میگیریم کنتینیو. خب چند لحظه منتظر باشیم تا این بخش نصب شود. تا اون وقت ما ریکارد خود پاوز میکنیم. خب قسمی که میبینید دیگه مراحل آخر نصب installing the best system می باشد. خب بله این قسمتش هم خلاص شد. حالا مرحله نصب سافتور هایش می باشد و بعد از این قسمت سافتور سلکشن و طور پیشفرض کلی از رو میخوایم بالا کمتر ما نصب شود کنتینیو. و فعلا طولانی‌ترین مرحله ای که قرار است کم وقت گیر است زمان بیشتر میگیره چون که 1924 تا طولس است که باید نصب شود. تا وقت بازم دوباره ریکارد پاوز میکنیم تا که مرحله هم به موفقانه به پایان برسد. خب قسمی که میبینید و مرحله ما خلاص شد. فعلا منتظر میشیم تا مرحله بعد بیاید. در این مرحله که وقت گرفت کلا سافتورهایشان دانلود شد یعنی اینستال شد. و حالا قسمتی بخشش که هست قسمت گراف می باشه. میخوای گراف اینستال کنی یا نه با ما میگیم بله کنتینیو. در این قسمت ما گزینه دومیش میگیریم بعد از او هم کنتینیو که تا گراف ما اینستال شود. خب یه مرحله آخر که نصب ما در اینجا تمام میشه. تا این مرحله هم یک چند لحظه ای را در بر میگیره. خب بعد از او که اینستالیشن ما تکمیل شد اینجا برای ما مسیج داد و بعد از قسمت کنتینیو اوکی بله این هم بود اینستالیشن کالی لینوکس 2021. خب حالا منتظر می باشیم تا که بال بیایه و ببینیم واقعا کالی ما نصب موفقانه نصب شده.
خب در این قسمت ما همو یوزرنیم و پاسورد که داده بودیم همو رو میزنیم. قسمت یوزرنیم و دیل و قسمت پاسورد خودم میزنیم و لاگین میکنیم. چند لحظه منتظر باشیم که تا کالی ما بال بیایه. خب بله، قسمی که میبینید کالی ما موافقانه نصب شد و سر قسمت ترمینال رفته. ما ببینیم که واقعا همو ورژنی که ما نصب کردیم کالی 2021 است. قسمی که میبینید یوزرنیم ما دیل و قسمت دومین ما هم به طور پیشفرض کالی گرفته شد، کالی. و در این قسمت ما فقط یونیم داش ای میزنیم. قسمی که میبینید یونیم داش ای کالی 2021. این هم ورژنی کالی ما رو نشان میده که مثلا همون کالی 2021 ما موفقانه نصب شد. خب برای که از دیگه آموزش های ما لذت ببرید میتونید شما چینل ما رو تعقیب کنید. و این هم بود آموزش امروز ما که تقدیم شما دوستان شد. تا آموزش های بعد شما رو به الله پاک و به نیاز میسپارم.